سلام دوستای هنرمندم، امیدوارم که عالی باشید. من شیدم و امروز قراره با هم عروسک تام لیزارد بانمک رو ببافیم. برای بافت این عروسک به 3 رنگ کاموا نیاز داریم: قلاب شماره 3، قیچی، سوزن، یه حلقه جاسویچی یا یه آویز موبایل، مارکر و الیاف نیاز داریم و دستای پرتوان که بتونن جادو کنن. اول از همه میریم سراغ چیزی که قرار شخصیت تام بامزمون رو بسازه، یعنی داخل دهنش. توی این کار من برای داخل دهانش از رنگ قهوه‌ای استفاده کردم، ولی الان میخوام از رنگ صورتی استفاده کنم برای داخل دهانش. خب کارمون رو با 10 تا زنجیره شروع میکنیم. از زنجیره دوم شروع میکنیم و 8 تا پایه کوتاه میبافیم. روی زنجیره آخر 3 تا پایه کوتاه میبافیم. وقتی که 3 تا پایه کوتاه رو روی زنجیره آخر میبافیم، کارمون خود به خود برمیگرده. 7 تا پایه کوتاه این طرف میبافیم. پایه آخرمون رو یه دونه پایه افزایشی میبافیم. خب کار ما به این شکل در اومد. توی رج بعد من میام پایه اولم رو یه دونه افزایش انجام میدم. 7 تا پایه کوتاه میبافیم. توی انحنای این قسمت ما 3 تا پایه کوتاه داریم. روی هر 3 تا پایه کوتاه افزایش انجام میدیم. پس 3 تا افزایش توی این قسمت انجام میدیم. 7 تا پایه کوتاه میبافیم و توی این 2 تا پایه باقی مونده انتهای رجمون 2 تا افزایش انجام میدیم. میریم سراغ رج سوم. یه دونه پایه کوتاه میبافم و تو پایه بعدی افزایش انجام میدم. ابتدای رجم رو علامت میزنم. در ادامه 7 تا پایه کوتاه میبافم. توی این قسمت انحنای کنار کارمون میام این پترن رو 3 بار تکرار میکنم، یعنی یه دونه پایه کوتاه میبافم و پایه بعدی رو افزایش انجام میدم. این کار رو 3 بار توی این قسمت انحنا تکرار میکنم. 7 تا پایه کوتاه میبافم، یک پایه کوتاه و یک افزایشمون رو توی این قسمت 2 بار تکرار میکنیم و تمام شد کار ما. یه دونه پایه خوابیده میبافم و نخم رو میچینم. این اضافه نخم رو پشت کارم مخفی میکنم. خب این شد قسمت داخلی دهان ما. حالا بریم سراغ چشما. برای چشم ها ما به 2 تا چشم نیاز داریم، پس شما هم 2 تا چشم ببافید. کارمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم و 6 تا پایه کوتاه روی حلقه جادویی میبافیم. حلقمون رو جمع میکنیم. توی رج بعد من میام روی این 6 تا پایه 6 تا پایه کوتاه میبافم و تمام. اضافه نخم رو میچینم. این شد چشم ما. حالا میرسیم به بخش اصلی بدن. اینجا همون جاییه که الگوی ما با امیگورومی‌های قبلیمون فرق داره. توی بیشتر بافت هایی که انجام دادیم ما از پایه کوتاه استفاده کردیم، مثل این 2 تا پارتی که بافتیم. بیشتر بافت بدنه این کار با پایه بلند هست یا پایه دوبل یا دبل کروشه. توی قسمت هایی از پترن از پایه کوتاه و متوسط، یعنی سینگل کروشه و هاف دبل کروشه هم استفاده شده. اگه میخواید
این عروسک رو به همین شکل داشته باشید، حواستون به پترن باشه. کارمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم. روی حلقه جادوییمون 2 تا زنجیره میزنیم و 4 تا پایه دوبل، دبل کروشه یا پایه بلند میبافیم. نخ آزاد حلقمون رو میکشیم و حلقمون رو جمع میکنیم. میایم روی پایه اولمون یک پایه خوابیده میبافیم. توجه کنید که تو اکثر رچ‌ها ما کارمون رو با 2 تا زنجیره شروع میکنیم و با یه پایه خوابیده تموم میکنیم. یکی از دوستان توی کامنت ویدیو آموزش کاور فندک قارچی پرسیده بودن پایه خوابیده همون بسته؟ بله، همون بسته. من بهش میگم پایه خوابیده چون که توی انگلیسی میشه اسلیپ استیچ و چون من اکثر پترن هام انگلیسی هست، همون انگلیسی رو فارسی کردم میگم خوابیده، همون بسته، پایه بست. پس یادتون باشه که ما همه رچ هامون رو با 2 تا زنجیره شروع میکنیم و با یه پایه خوابیده یا همون بست تمامش میکنیم. توی رچ بعد میام 2 تا زنجیره میزنم، یه دونه پایه دوبلی میبافم یا همون پایه بلند دبل کروشه و پایه بعدی رو افزایش انجام میدم. افزایشمون هم به صورت پایه دوبل هست. در انتهای این رچ ما 6 تا پایه خواهیم داشت. با یه بست پایه آخر رو به پایه اول وصل میکنم. توی رچ بعدی ما روی همین 6 تا پایه 6 تا پایه بلند میبافیم. توی رچ بعد من میام یه پایه بلند میبافم، پایه بعدی رو افزایش انجام میدم و مجدد یک پایه بلند میبافم. این کار رو 2 بار تکرار میکنیم و در انتهای رچ ما 8 تا پایه خواهیم داشت. توی رچ بعدی مجدد 2 تا زنجیره میزنم، 3 تا پایه بلند میبافم و روی پایه 4م افزایش انجام میدم. این کار رو 2 بار تکرار میکنم و در انتهای این رچ 10 تا پایه خواهم داشت. توی رچ بعدی من میام روی همین 10 تا پایه بلند 10 تا پایه بلند میبافم. توی این قسمت یعنی توی رچ بعد پترن ما یکم متفاوته، پس خوب دقت کنید. یه دونه زنجیره میزنم، 2 تا پایه کوتاه میبافم، پایه کوتاه، یه دونه پایه متوسط میبافیم یا هاف دبل کروشه، 4 تا پایه بلند افزایشی میبافیم، یعنی 4 تا افزایش با پایه بلند توی 4 تا پایه بعدی انجام میدیم. یه دونه پایه متوسط میبافم و 2 تا پایه کوتاه. با یه بست یا همون پایه خوابیده بافتم رو تمام میکنم. حالا وارد مهمترین قسمت فرمدهی بدن میشیم. رچ 8 تا 11 رو خیلی با دقت ببافید. اگه توی این قسمت ها احساس کردید که بافت کمی عجیب به نظر میرسه، نگران نشید، چون شکل نهایی بدن بعد از چند رچ خودش رو نشون میده. بعد از بافت هر رچ تعداد پایه ها رو چک کنید که اشتباه نکرده باشید. پس بریم که قسمت طلایی کار رو با همدیگه ببافیم. یه دونه زنجیره میزنیم، یه دونه کاهش انجام میدیم، توی پایه بعدی افزایش انجام میدیم با پایه متوسط یعنی هاف دبل کروشه، یعنی توی پایه بعدی 2 تا پایه متوسط میبافیم، 1 و 2، 8 تا دبل کروشه میبافیم، مجدد روی پایه بعدی افزایش انجام میدیم با پایه متوسط یا هاف دبل کروشه.
پایه آخر که 2 تا پایه کوتاه هستن رو کاهش انجام میدیم و پایه آخر رو به پایه اول با یه بست وصل میکنیم. رج 9، 10 و 11 تکرار همین رج هست. پس کارمون رو با یه زنجیر شروع میکنیم. یه دونه پایه کوتاه کاهشی میبافیم. روی پایه بعدی افزایش با پایه متوسط انجام میدیم یا هاف دابل کروشه. 8 تا پایه بلند یا دبل کروشه میبافیم. توی پایه بعدی افزایش با پایه متوسط انجام میدیم و بعد یه دونه کاهش با پایه کوتاه انجام میدیم. یه پایه خوابیده میبافیم در انتها. 2 رج دیگه به همین ترتیب میبافیم و میریم برای ادامه بافت. بافت من به این شکل در اومد، یعنی شکم قلمبه ما شکل گرفت. توی رج بعدی ما کمی از عرض بدن کم میکنیم. توی رج بعدی کارمون رو با یه زنجیر شروع میکنیم و یه دونه هاف دبل کروشه دیکریز داریم. یه دونه کاهش پایه متوسط داریم. 10 تا پایه بلند یا دبل کروشه میبافیم و در آخر رج هم یه دونه کاهش پایه متوسط داریم. توی رج بعدی 2 تا زنجیره میزنیم و توی پایه بعدی یه دونه افزایش پایه بلند انجام میدیم. 1 و 2. 2 تا پایه بلند میبافیم. 6 تا پایه متوسط میبافیم. 2 تا پایه بلند میبافیم و یه دونه پایه بلند افزایشی، یه پایه خوابیده میبافیم. خودمم دچار گمگشتگی شدم، ولی خب چه میشه کرد. دوباره مجدد 2 تا زنجیره میزنیم. 2 تا پایه بلند میبافیم. 3 تا پایه متوسط میبافیم. 4 تا پایه کوتاه میبافیم. 3 تا پایه متوسط میبافیم. 2 تا پایه بلند میبافیم و در آخر یه دونه پایه خوابیده. یه جورای قسمت بافت بدن ما تموم شده. اینجا ما میخوایم جای دهن رو مشخص کنیم. میایم و 5 تا پایه کوتاه میبافیم. حالا اینجا تازه رج اولمون برای بافت قسمت پایین فک، یعنی این قسمت شروع میشه. پس ما 5 تا پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به شروع رجمون برای قسمت پایین فک. میایم 6 تا پایه متوسط میبافیم. بعد از اینکه 6 تا پایه متوسط بافتیم، یه دونه زنجیره میزنیم و برمیگردونیم کارمون رو. یه دونه کاهش پایه متوسط انجام میدیم. 2 تا پایه متوسط انجام میدیم. 1، 2 تا و هاف دابل کروشه دیکریز رو دوباره تکرار میکنیم، یعنی کاهش پایه متوسط. وای خدای من. به این شکل و در آخر یه دونه زنجیره میزنیم و تمام.
این قسمت شکم ما، این قسمت دم ما، این قسمت شکممونه و قسمت فک پایین، یعنی اینجا شکم و دم و فک پایین. ما اینو نخش رو میچینیم. ما قسمت فک پایینی رو به این شکل بافتیم. روی این قسمت میایم فک بالایی رو میبافیم. ما توی این قسمت 8 تا دونه باید داشته باشیم. نخمون رو میایم وصل میکنیم به کار و شروع میکنیم به بافت. میایم 2 تا زنجیره میزنیم و توی دونه بعدیمون افزایش پایه بلند داریم. 6 تا پایه بلند میبافیم. در پایه آخر هم یه دونه پایه افزایشی بلند انجام میدیم. یه دونه افزایش پایه بلند انجام میدیم. به این شکل میایم 2 تا زنجیره میزنیم و کارمون رو برمیگردونیم. توی رج قبل ما پایه هامون 10 تا بود. توی این رج من میام کارم رو با یه کاهش پایه بلند شروع میکنم. پس یه دابل کروشه دیکریز انجام میدم همین ابتدای امر به این شکل. پس یه دونه کاهش پایه بلند انجام دادم. 6 تا پایه بلند میبافیم و یه دونه کاهش پایه بلند دیگه هم انجام میدیم. کارمون رو با 2 تا زنجیره شروع میکنیم. یه دونه کاهش پایه بلند انجام میدیم. 4 تا پایه بلند میبافیم و یه دونه کاهش پایه بلند انجام میدیم. 2 تا زنجیره میزنیم و کارمون رو برمیگردونیم. یه دونه کاهش پایه بلند میزنیم. 2 تا پایه بلند میبافیم و یه دونه کاهش پایه بلند انجام میدیم به این صورت و نخمون رو میچینیم. اینجا من میام داخل کارم رو با الیاف پر میکنم. این قسمت دوم رو نیازی نیست الیاف بذارید، فقط توی این قسمت شکمش الیاف بذارید. میایم این قسمت داخلی دهان رو وصل میکنیم. من این قسمت رو سنجاق میزنم که این تکون نخوره. این 2 تا قسمت کناری رو هم اگه میخواید میتونید سنجاق بزنید. به این شکل با پایه های کوتاه قسمت بیرونی دهن رو به داخل دهن وصل میکنیم. این داخل رو با الیاف پر کنید. یه جورایی پیکره تاملیزارد ما شکل گرفت. این اضافه نخمون رو هم پشت کار مخفی میکنیم به این شکل. چشماش رو به این شکل روی کار میچسبونیم، اینجا و اینجا. از هر چسبی برای چسبوندنش میتونید استفاده کنید. برای اینکه چسبش بچسبه من یه سنجاق بهش میزنم تا بمونه روی کار. خب بهش اجازه میدیم تا بچسبه و بعد این چشمای لپه‌ای رو روی چشمامو میچسبونیم. من اول صبر میکنم تا اینو بچسبه، بعدا اینا رو روش میچسبونم. خب حالا توی این قسمت تا اینا بچسبه میریم سراغ زبونش. روی قسمت داخلی دهان نخ قرمزمون رو وصل میکنیم.
10 تا زنجیره میزنیم. از زنجیره سوم شروع میکنیم و 8 تا پایه متوسط میبافیم. نخمون رو میچینیم و اینم از زبانمون. خب اینم از زبانمون. فقط یه قسمت دیگه مونده، اونم دست و پاهاشه. میریم سراغ دستامون که باید 2 تا باشه. بین رج 12 و 13 روی بدن ما بافت دستمون رو شروع میکنیم. 7 تا زنجیره میزنیم. از زنجیره دوم شروع میکنیم و یه دونه پایه خوابیده میبافیم. مجدد 2 تا زنجیره میزنیم و روی زنجیره دوم یه پایه خوابیده میبافیم. مجدد این کار رو تکرار میکنیم. پس 3 بار ما این کار رو تکرار کردیم. برمیگردیم روی بافت اصلیمون. 5 تا پایه خوابیده میبافیم. اضافه نخمون رو میچینیم و پشت کار مخفی میکنیم. انصافا چقدر احمقه. برای بافت پاش من یه دونه از پاهاش رو بافتم. اینم 2 تا دستاش. بین رج 7 و 8 میشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. بین رج 7 تا 8 پس میشه اینجا. نخمون رو وصل میکنیم. 8 تا زنجیره میزنیم. بافتمون رو توی قسمت پنجه مثل دستش انجام میدیم. یعنی از زنجیره دوم شروع میکنیم و یه پایه خوابیده میبافیم. مجدد 2 تا زنجیره میزنیم و روی زنجیره دوم یه پایه خوابیده میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم و روی زنجیره دوم یه پایه خوابیده میبافیم. روی زنجیره های اصلی که به بدنمون وصل هستن 6 تا پایه خوابیده میبافیم. اضافه های نخمون رو پشت کار مخفی میکنیم. خب آخر کار میایم حلقه جاسویچی یا آویز موبایل بهش اضافه میکنیم، چون این تاملیزارد ما کلن آویزه، به شکل آویزه. تا آموزش بعدی مراقب خودتون باشید و بافتنیاتون رو ادامه بدید. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون باشه.